میگم فقط 10% تریدرها سود دارن و دلیلش تسلط به مدیریت سرمایه است. میگن دلیل صفر شدن بالانس عدم رعایت مدیریت سرمایه است. میگن اگه مدیریت سرمایه بلد باشی با ضعیف‌ترین استراتژی هم میتونی سود کنی. مثالش همون شیر یا خط خودمونه. میگن اگه تو مدیریت سرمایه حرفه‌ای بشی، قمارم کنی، آخرش تو برندی. خب اگه بحث مدیریت سرمایه انقدر مهم و حیاتیه، چرا همه ازش سرسری رد میشن یا تو چند جمله خلاصه میکنن و میذارنش کنار؟ شاید قلقی داره یا حساب کتاب میخواد. اگه میخوای فقط با 3 کلیک به کل مدیریت سرمایه مسلط بشی، پس با من باش. سلام، چطوری؟ بیا توی مثال ریز قدرت مدیریت سرمایه رو بهت نشون بده. فکر کن استراتژی با وین ریت 50% و ریوارد 1/2 داری. یعنی یه معاملت سود میشه و یه معاملت ضرر. این رو میشه جزء ضعیف‌ترین استراتژی‌ها دونست. اگه همچین استراتژی نداری، یه بسته خرما و یه سینی حلوا واسه سرمایت بگیر. واقعا تصور کن تو هر معامله 1% سرمایت ریسک میکنی. از اونجایی که ریوارد 1/2 داری، هر معامله که سود میکنی ضرر قبلی و پوشش میده، هیچ 1% هم سود میکنی. پس تو 10 تا ترید با 5 تا سود و 5 ضرر، تو 5% سود کردی. خب این که آسونه، چرا نمیشه رعایتش کرد؟ جز بحث کنترل مدیریت احساسات که این ویدیو جاش نیست و بعدا ترفندایی بهتون یاد میدم، اصلی ترین دلیل عدم رعایت مدیریت سرمایه و ریسک محاسباتش در کمترین زمان. از اونجایی که ما ایرانی جماعت یخت تنبلی تو اسم حساب کتاب میاد، سو به سمت کوچه علی چپ میگیریم و یه گوشتر و دیگری دروازه. خودم که شخصا خیلی گوشاده. طرف کانال سیگنال داره، واسه این که بتونه ممبر جذب کنه میاد مدیریت سرمایه یاد میده. اونم اینجوری به ازای هر $1000 با 1 دام حج وارد میشویم. هر جا دیدی که این جمله رو گفت، خیلی مؤدبانه سیفونو بکشید روش و از اون محوطه جیغ زنان فرار کنید، چون تهش کالیه. چرا؟ به دلیل رو بید. اولا اکثر حساب ها روند نیستن، یعنی همه $1000 روند بالا یا پایین ندارند. یکی $723 داره، یکی $1466 و غیره. حجم اینا رو چجوری حساب کنیم؟ دوما همه استراتژی ها یکی نیستن. یکی 0.5% ریسک میکنه، یکی 25% ریسک میکنه، یکی 3% ریسک میکنه. نکته سوم اینه که ارز با ارز، نماد با نماد فرق میکنه. دلیلش هم نوسان پیپ روزانه است. چهارمین و مهمترین نکته اینه که حجم بر اساس حساب تعیین میشه، نه بالانس. شما باید ببینی چند پیپ حساب میذاری، چقدر میخوای ریسک کنی و در نهایت حجم رو وارد میکنی و من الله و توفیق وارد معامله میشی. و همه این 4 مورد باید تو کسری از ثانیه محاسبه بشه تا معامله از دست نره. خب راه حلش چیه؟ قدیم الایام دکاندارا برای حساب کتاب دخلشون از چرتکه استفاده میکردن. زد و زمان گذاشت و این چرتکه بهینه شد و با پیشرفت ماشین حساب ها اومدن رو صحنه. الان هم که انواع ماشین حساب داریم و خدا رو شکر کم هم نیستن. رفته رفته اپ های قوی تری هم اومد تا جایی رسید که حسابداری یک شغل شد. چرا؟ چون حساب کتاب سرمایه خیلی مهمه. همه اینها یک ابزار هستند و ابزار باعث راحتی در کار، تسریع در زمان و دقت تو حساب کتاب میشه. بازارهای مالی هم از این پا هم مستثنا نیست. فارکس یک شغله، پس مدیریت سرمایهش خیلی مهمه. ما چرا از این ابزارها استفاده نکنیم؟ سایت ها و برنامه های متعددی هستن که کار ماشین حساب رو برامون انجام میدن که به شخصه پیشنهاد نمی کنم، چون هم خیلی سادن هم وقتمون رو میگیرن. ما اسکالپرها واسه این که بتونیم زودتر وارد معامله شیم باید از زمان بیشتر استفاده رو بکنیم. تو این ویدیو قراره یه اندیکاتور که شخصا $69 خریداری کردم رو ابتدا بهتون آموزش بدم، در نهایت در اختیارتون قرار بدم تا ازش استفاده کنید. این اندیکاتور فقط نیاز به کلیک داره تا تمام اطلاعات مورد نیاز مدیریت سرمایه و ریسک رو در اختیارتون قرار بده. علنا حساب کتاب رو ببوسید بذارید کنار. نسخه پیشرفته ترش هم ربات‌های مدیریت سرمایه است که برای بچهای کلوب قرار دادیم. ربات خودش حجم رو تغییر میده، استاپ میذاره، تریگلینگ میکنه و کلی آپشن دیگه. شما فقط باید اطلاعات مورد نیازتون رو یه بار بهش بدید. همین. خب بریم رو صفحه تا اندیکاتور رو بهتون آموزش بدم.
پیش‌فرض در نظر میگیریم که همه بلدیم چجوری اندیکاتور رو نصب کنیم. اونی که بلد نیست یه سرچ ریز داخل گوگل یا یوتیوب انجام بده، خیلی راحت بهشون آموزش میدن که چجوری یک اندیکاتور رو نصب کنن. برای دیدن آپشن اندیکاتور وارد لیست اندیکاتورهامون میشیم، دوتا کلیک میکنیم و آپشن های اندیکاتور مورد نظر رو بهمون نشون میده. خیلی آپشن خاصی نداره. گزینه اول موقعیت آیکون اندیکاتور مورد نظرمون هستش. با کلیک کردن رو جهت چارت رو فقط بهمون نشون میده که من شخصا سمت راست بالا رو انتخاب کردم. روش کلیک کنید، هر جهتی که خواستید رو انتخاب کنید. گزینه بعدی ریسک مورد نظرمون هستش که پیش‌فرض روی یک قرار داده شده. منم همون 1% رو در نظر میگیرم. اوکی میکنیم و میریم برای استفاده از چارت و اطلاعاتی که در اختیارمون قرار میده فقط لازم یه سری روی آیکونش کلیک کنیم. اطلاعاتی که در اختیارمون قرار میده ایناست. گزینه اول نماد یا جفت ارزی که چارتی که روبرومونه که تو اینجا پوندین هستش. گزینه بعدی ارزش هر پیپ تو اون جفت ارزی که روبرومون قرار داره و داریم معامله میکنیم. به عنوان مثال تو پوندین ارزش هر پیپ نوسان حدود $60 ممیز 67 سنت. گزینه بعدی نوسان روزانه است. میانگین نوسان روزانه که پوندین روزانه حدود 155 پیپ نوسان داره. گزینه بعدی نوسان اندیکاتور ATR تو تایم فریم 15 دقیقه است. این تایم فریم همون تایم فریمیه که الان چارتش روبرومون قرار داره که تو این جفت ارز داخل تایم فریم 15 دقیقه با اندیکاتور ATR حدود 9 پیپ نوسان داره. این اندیکاتور چیکار میکنه؟ همون نوسان گیری رو به ما نشون میده و ازش میشه واسه نقطه ورود یا قرار دادن حد ضرر و حد سود استفاده کرد. گزینه آخری که اینجا به ما نشون میده ریسک مورد نظر هستش. 1% از حجم بالانس که من سرمایه‌ام حدود $5487 هستش. همونجوری که گفتم همه سرمایه ها یکی نیستن. ما اگه حد ضرر بخوریم 1% استاپ بخوریم حدود $55 از من کم میشه. برای استفاده از اندیکاتور باید چیکار کنیم؟ 3 تا کلیک نیازه. کلیک اول نقطه ورود اون هست، جایی که میخوایم معامله باز کنیم، چه با HSL. کلیک دوم منطقه‌ای هستش که میخوایم استاپ لاس یا همون حد ضررمون رو قرار بدیم. بعد کلیک دوم اینو یادتون باشه حجم معامله مورد نظر رو این اندیکاتور بهمون نشون میده. کلیک سوم هم تیپیمون هستش. میریم ببینیم چی میشه. در نظر میگیریم همینجا میخوایم یه سل بزنیم. کلیک اول که نقطه ورود رو میزنیم هیچ اتفاقی نمیافته. و مورد بعدی اینه که اول منطقه حد ضررمون رو تعیین میکنیم و کلیک میکنیم. بعد کلیک دوم که حد ضرر هستش اطلاعات دیگه به ما میده. اطلاعاتی مثل حجم مورد نظری که باید وارد کنیم. بعد کلیک دوم سریعا با دیدن این حجم تغییر حجم میزنیم و یه معامله سل انجام میدیم. مثلا در اینجا من با کلیک دوم باید حجم 3700 وارد شم. سریعا تغییر میدم و یه معامله سل انجام میدم. و مورد بعدی که به ما نشون میده که اگه استاپ بخوریم حدود 22 پیپ استاپمون هستش که 50 همون حدود $55 از دست میدم. 1% از حجم سرمایه. کلیک سوم که همونجور که گفتم تیپیمون هستش. بعد کلیک سوم بهمون نشون میده که اگه تیپی بخوریم حدود 95 پیپ به دست میاریم که میشه حدوداً $233. گزینه آخرم که ریسک به ریواردمونه که این معامله ریسک به ریوارد 1/4 داره. خیلی راحت. این بود آموزش اندیکاتور. هیچ چیز سختی هم نداره. فقط 3 کلیک نیاز داره و کلی اطلاعاتی که در اختیارمون قرار میده. دیگه نیاز نیست مثل بقیه ماشین حساب‌ها که تو سایت هستن برید جو فرض انتخاب کنید، مارجین انتخاب کنید و کلی دنگ و فنگ دیگه.
اینم بگم که هر جفت ارز دیگه که انتخاب کنید اطلاعاتش فرق میکنه. خب ارزش، مثلا ارزش پی، میانگین نوسان و این چیزا. خیلی راحت. این بود آموزش اندیکاتور. خوراک اسکالپر. برای ریست کردن اندیکاتورم فقط لازمه یک سری تایم فریمتون یا جفت ارزتون رو تغییر بدید. همین. من شخصا این اندیکاتور $69 خریدم. اگه میخواید رایگان در اختیارتون قرار بگیره فقط لازمه یه پیام بدید، چه پشتیبانی تلگرام چه اینستا. همین. امیدوارم موفق باشید. خدا نگهدار.